دوستا و قوما گل سلام. دزی روزا که است خبری وینزویلا و ایران بسیار گرم است. من از این ویدیو ما میخوایم ایر توخکن که مو از این واقعه که است چیز یاد گرفته میتونید. من از این که است بریز مو چیز سبقه، یعنی وقتی که ما مقیم قومی آزرہ که است ما گپ شمیزنم او وریز را او پریشانیا را او تفکر را که مطلب امروز مردمایی که اهل فکر من وینزویلا و من ایران است یک زمان یقین کن که مو هم داشتی و تا هنوز را که است پارت ازو که است تا هنوز را است. مطلب اونا که است در عنوان یک کلچر، یک فرهنگ منی آزرہ جوړ شده. بس ما خاطر زره د زی ویدیو که است محسوس کردم که جور کنم دیگه نال ما که است مثال بدم، نه صرف که است مثال وینزویلا رو میدم، نه صرف که است مثال ایران رو بدم، بلکه منی ازی که است مو میخوام اصل ټاپیک را که مو ذکر شکنی اور که است مو د عنوان ډچ دیزیز که است فهمیدم شد. همونطور که شما خبر است این ډچ خود ډچ دیگه یک ملک است دیگه حالی مستند که است چیزه دیزیز شخونه ناجوریش است. بزی البته ناجوری اقتصادی است و صرف مو دزو حد نموری بلکه ایر که است مو تو غمونی ده حد لیبیام که است اینمی قصیش که است شده و ازو که است اگر مو پس کی بوری مطلب که بریز مو بسیار خوب مثال است. او مثال اسپین است که مثلا که است اسپین یک زمان که است بسیار پر یک از کلانترین قدرت که است در منی یورپ جور میشه و چطور که است ام کامیابی اسپین که است اور که است باعث چیز جور میشه، باعث دکلاین جور میشه، باعث زیم جور میشه که اونا که است قدروی خود زمین تاوا بره دیگه. باز قد تعلق ازی چرا قد آزرہ است چرا که منی آزرم که است مو دو چیز که است داشتی، دو فینومنا که است ریسنتلی داشتی که تمامی چیز را که است مو پیش چیم خو ابزرو منی. یک شخو از بین رفت او که است ای بود که مطلب در 2000 که مطلب وقتی امریکا آمد در افغانستان که است در اونجا که است یک سلسله که است شروع شد که او سلسله که است در فارسی مو میگی سلسله پروژه بگیر. ای که است یک کلچر، یک فرهنگ که است منی آزرہ جوړ شد و وقتی مطلب او هایت ازی که است وقتی که مو منی خمیشیستی دیسکس میکردی ما که است یا مو که است این جنرال بقیه آزرگوم که است اونایی که اهل فکر بود دوباره ازی که است کافی پریشان بودی که یار یہ کلچر که است آزرہ تباه منه. او خیر خو امروز امریکا رفته لیکن مو که است ریزلت و نتیجهشم که است وش کردی. لیکن یک ترند دیگه که است تا هنوز منی آزرہ است او چیز است او ریمیتنس است. ای که مطلب یک کلانی سی آزرہ که مطلب منی استرالیا است، منی یوروپ است، د امریکا یا فر مثال کانادا است، اینا که پیسه که رایمونه د خانه خو پس پشت کریمونه ای پیسه که است د جایزی که نعمت جوش نگرچه نعمت است اگر مطلب صحیح استعمال نشنه که است میتنه چیزا کنه ما یک جامعه یک تباه کنه دیگه. ای هم که است سورس وری از ما بوده بغیر ازی که است یک بلوک آدمای دیگه هم که است دیگه اکسپکشن از دیگه انگل از دیگه نگاه که است تو ما که است معاشرتی انگل شرکست کم تو ما که است انگل اقتصادی شرط تو خب بریزی که اگر ما دایرکت دو مثال را بگم پیش ازو شاید که است برای یک کلان ایسی دوستا که است شاید واضح نباشه پس همزو خاطر بیا که است استوریای که است بگی ما استوری خود که است ما از اسپین شروع منم چرا که مثال اسپین که است بریزمو شاید که است واضح تر باشه. بس د بنیاد ازو که است مو مای تو منی خو د ایران چریق از احتجاج میشه، چریق از چیزا میشه باوجود از که قص تیل دارن، قص گیس دارن، دی قص مردمای خاننده هستن، مردمای هوشیار هستن، انقلاب کردن باوجود ازو که است یا د وینزویلا که است چریتر کارا که است میشه. خب مسئله اسپین چیز است همونطور که شما خبر هستین اسپین که یک زمان که است یک کلان قدرت د منی یورپ که است جور شد. شاهنشاهی سیستم داشت، بادشاهی که است نظام داشت، نه صرف که است خود اسپین طاقتور بود بلکه همسایه خورم که است اسپین ولیش که است حکومت مقدمه خودی یورپ هم که است گرد بردی همسایه که است اسپین که است زیری چنگال که است گرفتد. نه صرف که است بلکه اسپین هم عادت د منی لاتین امریکا شما خودتون خبر هستین که منی لاتین امریکا که است کلان حصه پاپولیشن لاتین امریکا که است آبادیای شرکت کشتن و مردمان کریسچنایزد کردن و زبان اسپانیش که است امروز نیتیو لنگویجا بالکل از بین رفت. امروز مردمان نس نیتیو کلچر از بین رفت، نیتیو که است یعنی بومی د زبان فارسی که موگی دوستا که مگه انگریزی کم تو زیاد قیلن. خب برحال فرهنگای بومی که است از بین رفت، که است اقتصاد بومی از بین رفت،
مذاهبی بومی که بود او از بین کسته رفت، زبانهای بومی از بین رفت، مردم کسته زبان اسپینیش را کسته اداپت کردن، مذهبی کریسچنیتی را کسته اداپت کردن، طرز زندگی از نار کسته، طرز خانه را، طرز نان و خوراک و یعنی فرهنگای خودون تمامش از بین رفته. مطلب اینا کسته شما اندازه دین که مطلب قدرت اسپین را کسته تا امروز هم کسته شما محسوس مونید دمانی لیتین امریکا کسته یا جنوبی امریکا. خب به هر حال وقتی که نه در جنوبی امریکا ما یک چیزی که مطلب اونا کلو مطلب دیسکاور کرد او کسته کلان معادنی نقره بود. خب یالی معادنی نقره که بود اینا کسته زین نقره کسته برو بدر بکد، مطلب اینا زور خالص شمی میکد در سوری مردم کسته وقتی بزینار کسته اونا کنورت میکد در منی چیزه کسته منی مدالین کسته یا در صورتی پیسه کسته یا در صورتی در زبان از مو کسته ورا سکه مگه. خو حالی سکه های نقره کسته بزین از بنی کٹ کٹ کشتیا کسته اینا مو رفته مشد در اسپین کسته. در وقتی که مطلب تو یک معادنی نقره تو داشته باشی و او کسته تو دمنی نقره کسته تو چه زمانی یعنی انفلکس پیسه، یعنی پیسه کسته دمنی مارکت کسته یا دمنی اسپین کسته پیسه کسته بسیار زیاد میشه. وقتی که مقدار پیسه یا مقدار سکه نقره کسته که زیاد شد دمنی اسپین پروڈکشن عموما نه الفر مثال کسته اگر موچی والا بود مثلا کسته ما دنوان برای ساده مثال اگر او کسته 1000 دانه بوٹ جور مکد بوٹ از او 1000 دانه بوٹ هی مند لیکن دمنی مارکت کسته مقدار پیسه زیاد شد یعنی سیلور کسته زیاد شد وزو چکار کرد گفت خو یاله که پیسه زیاده دیگه مطلب دیماند زیاده قوت خرید مردم زیاد شده لیکن مقدار بوٹ همو خسته پروڈکشن زیاد نشده بس چکار میشه که قیمتای بوٹ کسته بال موره بازمو تر کسته کرایه خانه کسته بال موره قیمتای زمین کسته بال موره قیمتای خوراک کسته بال موره قیمتای کالا کسته بال موره. وقتی که قیمتا کسته که ده منی اسپین که بال موره قیمت هر چیز که بال موره بس مردمام گه یاره خود علی دمی بوٹ کسته ده برطانیه کسته ده فرانس کسته می بوٹ فول ارزانه امی نان کسته فول ارزان است امی کالا کسته فول ارزان است میوه کسته فول ارزان است. بس چیکار میشه که از بریتانیا از فرانس کسته ایمپورت کدو شروع میشه مردم کسته خود تاجر دیگر جای تو یک جای تور سامان ارزان است دیگه جای کسته مارکت تور کسته گران سودا میشه خام ایمپورت شروع میشه دیگه مردم تیجا سامان ارزان میره منی مارکت گران کسته سودا کدو شروع نه. بازو چیکار میشه که اونایی که دمنه اسپین که مثلا فرمسال بورد جور میکرد کالا جور میکرد یا اونایی که زمینداری میکرد که مثلا خوراک پرودیوس کنه وقتی که اونا دید که خو یار مدرو مقابله نمیتونه دیگه اونا کسته چیکار کرد که اوت اف مارکت میشه چرا که اون تو ال بورد من جور نی لیکن بوتای است گرانه بوتای ارزان ما میتر که علی د دور از موشته که فرمسال کسته آزرگو کسته چوت جور میکرد کسته لیکن یک دفعه تو اونی که از اون کسته بوتای چاینیز کسته ماه او کسته فول ارزانه چپلیایش ماه بوتایش ماه انواع و اقسامی دیزاینا و خوشنمایی کسته بس قیمت چم کسته کم امو سیچویشن کسته منی امریکا شده بازو چیکار میشه که لوکال والا که اونا که پرودوس میکنه تو اون یار چینجی چرم کسته گران است مزدور کسته گران است نخ کسته فرمسال گران است ماشین کسته گران است کرایه خانه کسته گران است آلو که چورد جور نه یا اون که فرمسال بورد جور نه قیمت فول بازو کمپیت نمیتونه بازو میگه که یار ما که بوتایز ما که سودا نشد دیگه ما خو اوت اف بیزنس میشم دیگه بازم خاطر منی اسپین چیکار میشه که مردم که اونایی که مانیفکچرینگ بود اونایی که سامان جور میکرد اونا کسته اوت اف بیزنس میشه اونا اوت اف بیزنس میشه در مقابل از او کسته چیکار میشه یا در زبانی مدرن زبان کسته اسپین کسته دی اندستریالایزد میشه اندستری اسپین کسته استی از بین موره بازی اونا کسته مو سیلور کی میورد مو نقره کی میورد اینجی اسونیس کی نه د اسپین کی میرسید او سیلورز کسته او نقره کسته اونا کسته د برطانیه مرافت د فرانس میورد برایزی که اونا سامان بیره بس برطانیه والا کسته او نقره و سیلور کسته گرفته چرا اونجا دیماند زیاد است برایز مارکت سپلای کنه اینا نو کارخانه ده نو سامانه ده یعنی کسته برطانیه و فرانس اندستریالایزد شد از دستوروی پیسه کی دستوروی پیسه اسپین و اسپین کسته از خاطر پیسه کی کلو انفلکس که از جنوبی امریکا کسته از اینجا از افریقا غلام بگر اونار بوبر دمونی ماینا کسته سرشکار کن و زونچ کسته سیلور کش کده بیرو اینچ کسته
بزینا چی کار میکرد که اونا دی اندستریالایز میشه، از دسته اینا کست صنعتای خود از دست میدن، هنر خود را چیزی از دست میدن و تمام چیز کست گران میشه و در مقابلش کست بریتانیه و فرانس کست اینا کست اندستری از نا کست گرونه، اینا نو چیزا کست جور منه، صنعت از نا کست ترقینه، مارکت از نا کست استیبل مونه، سامانا کست ارزانتر است، مردما کست کار ملاو میشه، منی فرانس کست منی اسپین بخشش باشه اونجا کست بیروزگاری کست زیاد میشه، چرا که قیمت نان گران شده، قیمت خوراک گران شده، قیمت کالا گران میشه، قیمت بورد کست گران میشه، قیمت ترانسپورت گران میشه، هر چیز کی گران میشه، غریبای از نا کست بسیار زیاد کست غریب میشه و امیرایشی که مثلا کست از توی پیسه کست که معدد سیلور که معدد اونایی که امیر شدت اونام کست است قوت خرید خور کست لوز من، خاص طور پر از خاطر از که اسپین کست یک گلوک جنگا میکرد، بس از خاطر از جنگا میکرد یک گلوک آدمایی که امیر بود اونا کست یک کلچری خاصی داپ نکرد، اونا کست برای خودتون محل جور منن، مطلب خوشنمای کالاب و پش خوشنمای سیلور ویر کست بیرو خانیخ کست دیکور کو لگژری لایف استایل کست که اونای داپ کرد، بس یک تیم میرس مثلا بریز نا کست کار کست عیب خیال میشن، بازار کدامش کست یک گلوک نوکر و چاکر کست دمنی خانی خشت، بس یک زمان که اونا کی مینگن قیمتا کی کلو بالمورز وسز نا کی برو بدر میشه، یک بلوک خاندانایی که امیر بدن نسل در نسل که است امیر بدن اما لایف استایل خونا کوشش مینتین لیکن او پیسر ندارن دول قوت خرید در چقدر که تو پیسه که داره گرانی که زیاد میشه قوت خرید تو کم میشه دیگه، لیکن تو میخوای لایف استایل خو مینتین کنی، باز امزو خاطر یک بلوک از این مردما که است پوشالی لایف استایل داشتن، این از بیروی خود چمک چلو داشتن، خانه‌ای کټک است داشتن، نوکر و چاکر کست داشتن، چیز داشتن لیکن پیسه نداشتن، یک گلوک کست قرض کردم در بنیادی قرض کست اونا کست لایف استایل کست مینتین میکرد، یعنی نه صرف اندستری اسپین کست از بین مورا بلکه غریبایشی مردمایش کست غریب میشن، بسیار زیاد غریب طبقهش فول از بین مورن، بلکه امیر طبقهش هم کست از درون کست حالو میشن، از بروخ چمک چلو داشتن لیکن از درون کست اقتصاد از نکست، بس بادشاهش هم برای ازی که اونا کست چر کی جنگ میکرده برای ملکا کست برای که جنگایخ مینتین کنه، فوج کست مینتین کنه، بعض اوقات پیش ازی که فر مثال سیلور بایا از منی ماین کی نا کی کندم کرد، از منی ماین نا کندم کرد تاور چیزا کنه تا که پیش ازی که د اسپین بیرسا او کست پیشکایی پیش بینکرام رفت خو مر کست پیسه قرض بدی مو کست برای جنگانی، وقتی که سیلور رسید، وقتی که مثلا کست از منی ماینز کی نقرار رسید بس مو کست شمور ادامنی د بنیاد اینترست، بس بعض اوقات کست و کشتیا کست دمنی طوفانا دوب مشود، یا بعض اوقات کست دمیرایشی برطانیه کست دوزی مکد، یا کست پایریتس کست اونا که دمنی سی پایریتس و اونا کست دوزی مکد، بس شیپا کست رسیده نمیتنیست، بس اینا کست قرض خور کست ددن نمیتنیست، بس سود بلی سود کست چڑاو میشه، بس یک زمان کست او د زوی سټیج کسته حکومت اسپین میرسه که مقداری سودی که اونا کسته میخواه بیده اثری این آمدنی توتال آمدنی که تکس حکومت داشت از او که زیاد میشه و ایتر کسته چکار میشه که اسپین کسته اقتصاد چه فول از بین موره، نه صرف کسته غریب طبقهش از بین رفتد، نه صرف کسته اندستریش کسته از بین رفتد، بلکه امیر طبقهش هم کسته از بین موره، بلکه داخل کسته حکومت چم کسته از بین موره، از خاطر چیز کسته، از خاطر ازی که اونا کسته الان که نه معادنی نقره گیر کرده خینا باید امیر مشد، از خاطر چیز که تو یک دفعه که تو غلط استعمال نه، یعنی دمانی هر معاشره که یک دفعه پیسه که مایه و پیسه کسته از یک سورس که پیسه زیاد میشه یک کلان حصه آمدنی یک قوم را کسته، پیسه که یک سورس که جور مونه بس دیگه اندستریش کسته که از بین موره، مطلب پرودکشن یک قوم که از بین موره، مینوفکچرینگ پاور یک قوم که از بین موره، اون مرض را کسته دچ دیزیز دست خاطر زیم که دمانی دچ هم کسته میترشد، الینا کسته چای گیس کسته چیزا کدت بزی نمستن کسته از پیسه زو که مایه د بنیادی اونا کسته کلانترین سورسی اینکمی از نا کسته جور میشه، وقتی که تو کلان سورس اینکم است تو که تو جور میشه بس دیگه سکترز تو کسته شرینک کنه، دیگه مینوفکچرینگ دیگه سکترز کسته شرینک کنه، بس اگر قیمتی ازو کسته فر مثال قیمتی تیل دینوانی مثال کسته معیدم د کیس وینزویلا کسته که یک زمان مثلا اینا کسته چاهای تیل کسته پیدا میشه و ذخیره ازو کسته بسیار کلان تیل ذخیره تیل است دیگه امروزا کسته شما شاید منی تحلیلا میشنوین که گو 3.3 بیلیون بیرل است متراست مستن کلانترین سورسی ذخیره تیل کسته گفتم شو، البته بعضیا کسته داوت نمیگه کسته اوور استیمیتد شده، لیکن به هر حال
فی الحال مطلب مگه وینزویلا که است تمام کلانترین سورسی تیل داره دیگه الو مگه منیزو مقدار قیل که است زیاده یا اورم که است هیوی اویل است و قصاش مولی دزو قصاش که است دزو دیتیلش نموری شما زو دوباره که است خبر استین دزی روزا که است گپ زدم شبهرال دیگه وینزویلا هم که است تیل داشت دیگه یال مستند که است اونا چیکارم شه کی تیل کی نا که است کی منی مارکت مورا و یک تیم قیمت تیل که است د منی مارکت که است بال مورا دیگه اینا کسته حکومت دزو کسته مردمای خور کسته چیکار نکی سبسیدی دو کسته شروع منه نه همه در کفر مثال برای مردمای کسته دمنی تعلیم شرکسته دمنی خانه کسته برای صحت کسته برای هر چیز کسته حکومت وقت که سبسیدایز نه برای زی که مطلب چیکار کنه کی پرایسار کسته افوردیبل بره پرایسار کسته کی لو بره بس یک دفعه که قیمت تیل کی تابو بره آمدنی حکومت کسته کی کم شنه حکومت کی ادا نتنه جیبه حکومت کسته خالی مشه و چیکار میشه اون کسته گرانی کسته شروع میشه خب منیزی سانکشنز هم است و دیگه قصاش هم است لیکن یک کلان ریزن کسته خود مارکت چرا که قیمتای تیلوش نیتم قیمت تیل بال مورد قیمتای تیل تام اور قیمت اگر تو تمامی یک کلان سورس مثلا در کیس وینزویلا کسته 90% آمدنیش وقتی که تو از یک سورس باشه و او قیمت از او کسته بال بوره تابوره خب زمون تر وقت قیمت چی بال موره خب تو میتونی افورد کنی یک لایف استایل را کسته یا تو میتونی مردمای کسته سبسیدیز بیدی لیکن وقتی که قیمتا که تابو پره یا فر مثال کسته که تو نتنی مینتین کنی پروڈکشن را کسته یا که بلی تو سانکشنز کی بیلگه خب بس تو چیکار میشه بله تحریما بلگه که تو تیل سودا نتنی تو چیکار میشه که آمدنی تو که کم شد خود لایف استایل پوری مردما شرینک نه دیگه بس تو افورد نمیتنی و سبسیدیز بزود چیکار نه که اقتصادی پورا ملک تور کسته تو بیستم اما قصه کسته امو کیس کسته در معامله ایران هم است در من ایران هم کسته امو قصه اشته خال شما خود خبر استین که سیمنه رنگ کسته ایران از لحاظی تیل کسته و متر از لحاظی ذخایر گیس کسته بسیار زیاد کلان ذخایر گیس داره بسیار کلان ذخایر تیل داره لیکن مسئله ای تر است که اقتصاد خو نه چیکار کده که اقتصاد خو دیپندنت کده دبل تیل دبل گیس کسته پیسه تیل را کسته پیسه گیس را کسته از مارکت کسته که هر سودایی که اونا میخرن هر چیز که مثلا کسته ایران نداره از بیرو که میخرن بزور کسته میرن سبسیدی نه دیگه حکومت رو ارزان کده وقتی که تو مردمای خور که تو میدی مطلب شسته که تو لوکل پروڈکشنی از او چیزار کسته تو چیکار منی تو کم منی یعنی مردمار کسته تو انسنتیو از این میشه که مردمان بیار مو کار نکنی دیگه بس تلاش نکنی بس کلوش نکنی بس صنعت هم کسته دبلی صنعتای مردمان کسته هرت میشه دیگه یالی ریزلت از او چیکار میشه مطلب خو لانگ ترم است دیگه اون از بیرو که سانکشنز هم که لگید وقتی که تو تیل سودا نتنستی گیس که سودا نتنستی که قیمتا تا پر جیب حکومت کسته خالی میشه بس گرانی کسته موشه پیسه کسته دیپریشیت شده مورد هم تر که د کیس ایران کسته شما پیش چیم خو میگن لیکن در مقابلی اینمزی چیز کسته شما اگر چیزر کسته توکن شما نورویر کسته دینوان مثال کسته توکن اونا کسته چیکار کرد اونا کسته ساورن فند جور کرد اونا هم کلان سورسی تیل دارن اونا هم کسته کلان سورسی چیزه لیکن برای ازی که اونا کسته بیگرن مردمای کسته سبسیدی بیده یا فر مثال کسته مردمای کسته فری منی بیده اونا کسته مگه مو تیل خور آمدنی کسته تیل میگیره اور کسته مو برای فیوچر کسته سیف منی برای فیوچر جنریشن کسته سیف منی وزو چیکار نه که پیسر کسته اینوست ونه پیسر کسته میگرن پیسر کسته اینوست ونه منی کمپنیا کسته منی چیزه کسته برای فیوچر کسته نه صرف اینترست ما بزو کسته چیکار میشه که وقتی که تو پیسه داشتی ذخیره پیسه که داشتی وزویلی پیسه خود به خود بال موره دیگه دست ضرورت نمیشه برای ازی که فر مثال تو یک زمان کسته قیمت تیل بال است پروڈکشن تیل زیاد است دیماند تیل کسته زیاد است پیش حکومت کسته پیسه است حکومت کسته مردمار سبسیدی میده سامانار کسته مطلب آرتفیشیلی کسته یا مصنوعی طور پر قیمتار تو ارزان میلی لیکن یک وقت که بلیت سانکشن لگید یا یک وقت قیمتای تیل کی تا پرید یا یک وقت که پروڈکشن تو گول ریاض دیگه کسته کی تا پرید بس تو چیکار نی مردم تانوز دیماند است دیگه مردم خود قیمتای ارزان خو عادت کردن دیگه مردم نمیخوای کسته کی گرانیش نه بس برای جو کسته تو مجبور چیکار میشه که تو مجبور پیسه چاپ کنی پیسه که تو چاپ کردی بس قیمت پیسه کسته چیکار میشه قیمت پیسه ختم پر مردم که یک زمان کی نه صرف کسته قیمت پیسه تو کتاب پر دیپریشیت شد نه صرف کسته سامانا گران میشه بلکه مردم تنخواهش مقدسته بس تنخواه مردم کسته ویلیوش یعنی پرچیزینگ پاورش کم میشه خب از یک لحاظ تو چیکار که تو مردم ټیکس میده جایی که تو مردم خوره معیار زندگیش تو بلند کنی تو معیار زندگی مردم کسته تام پری یعنی کسته قمار بازی یک دولت است که کسته د سورسی یک سورس اینکم که تیل که مایم تر د قیس اسپین شدن
ترکست کیس وینزویلا میشه، ترکست کیس ایران کست میشه. خب دیگه اینان مثلا اینا کست از دیل ازی کست بریز مو یک چیز است، بریز مو سبق است. دینوانی مثال اگر مو ایران رو بگیری چرکی ماس خاطر ازو کیس ازور کست معموگم چرکی مثلا کست مردمایز مو زیادتر مفهمه، یک معاشره است، یک جامعه است که از نزدیک مفهمه، چرکی هم زبان هستن، هم مذهب هستن، مردمای اینترست میگیره منی پالیتیکس چی، منی اقتصاد چی، منی خبری چی، و زیادتر کست دربارش کست خبر. خالی شما خودتون خبر هستن که اگر حکومت کست مردمای کست سبسیدیز نمیداد، مردم کست ده یک پرایسی کی ریل پرایسیس پروداکت است، مردم ده زو آموختم شد ده جایزی کی فرمسال مردم را تو سامانا را سبسیدایز کنی، ارزان کنی، تو کست آمدنی مردم را کست زیاد میکرد، آمدنی مردم را توش طور زیاد نمی خمو مثال ساده نه که مگه یاری که آدم را کست تو شیر پیسه شیر کست مایی ندی، بلکه یاد بدی که کست چطور مایی بگیره. خو ساده گه دیگه اونو اینمی مثال کست اینمی جمع شد که اگر ایرانی کست پیسه خورا رنگ نروژ ور کست محفوظ میکرد برای فیوچر جنریشنز، در جایی که پیسه تیلو گیس کی مایا کست ده مردم دایرکت کست بیده که سیو میکرد و از منی سیوینگش کست برای چیکار میکرد که مثلا کست برای کارخانه کست میکرد. یال خوشم خبرن که امروز کست کار اندستریشی پر ایرانیا کست نالانه. حال شما مثالش خبر استن که بعضی ایرانیایی که توریست است که در افغانستان موره، که در افغانستان موره که تو نکیار انجی نو گاڑیای از تویوتا کمپنیا کست که در منی افغانستان میگن اونا کست فول چماش کټکټم شم یاری دی گاڑی از کجا آمد؟ خالو افغانستان خو گاڑی جوړ نه مونه، اونا خو امپورت مونه بیسیکلی کست. لیکن ما خالیش مور مگم که یال اگر تو اونا پیسه خور کست انویست میکرد صحیح کست، حکومت کست در منی اندستری منی صحیح کار کمپنیایی که مثلا کست یک دانه نه مالتیپل کست رنگی چاینیز ور کست اونا رو مقال دیگهش میشت که اونا کمپیتیشن کنه و ازو پیسه تیل کست در جایزی که نه صرف کست تو صنعت میخری، نه صرف کارخانه میخری، نه صرف ماشینای هیوی که مثلا تو ضرورت میشه برای تکنولوژی کست، بلکه تو کست برین میوردی در جایزی که مثلا ایرانیار تو تعلیم میدی، دکتر جور منی شیره، انجینیر جور منی و اونا چرکی آمدنی نیه، اینکم تو کم من ایران اونا کست برو بدر میشه از ملک کست برو بدر میشه، تو تعلیم میدی، تو چیزا میدی، اونا مورد دیگه ملک کست کار نه صرف کست تو پیسه بریز نه که اونایی که پروفشنال آدمای اونا رو تو اینکم شی آمدنیش زیاد میکردی که اونا کست از منی زو برو بدر نمیشد. وقتی تو کارخانه را اندستری را صنعت را که تو جور منی میخری میری د زور پیسه کست، خو لازمی است این مردم کارگر جور میشه دیگه، این مردم مور منی زو کست کار نه صرف یاد میگیرن پروفشنال آدمای تو چیزی تو کست ترین میشه، بلکه تو برین از برو بیرو همینطور که مثلا کست امریکایی‌ها که تو کست از برو کست هر چقدر که بچایی که ټیلنټیډ هستن، ذهانت دارن، چیزا دارن، اونا رو باید د منی یونیورسیتی کست پروفسورایش هستن، انجینیر هستن، از منی روس کش میکرد، از یوروپ کش میکرد، از امریکا کست کش میکرد دیگه، لیکن از خاطری از ایندیا کش میکرد، از پاکستان کست کش میکرد دیگه. حال بهترین دماغار کست تو کش میکردی، بهترین ټیلنټار تو کش میکردی، بهترین چیزار کست تو کش میکردی درون اینا کست میورد. اونا خود نو صنعت‌ها بنیاد چشتم شد، سرمایه کاری میکرد، حکومت پیسه تیل خور. امروز کست اگر پیش حکومت ایران پیسه ذخیره بود، بینوان فیوچر پیسه تیل کست اونا پیش خود ذخیره بود، جیش پرون بود، دلار ریال چی تومان چی خود دیویلو نمیشد. مردم که میورد از برو جایزی که نه صرف برینی که تو دورون ملک قومنی اور تو ریتین میکردی، تو نگاه میکردی، بلکه تو مغزار کست از برو کست تو میوردی. خو امروز صنعت از ناکست بسیار پیشرفت میکرد، فرهنگش پیشرفت میکرد، هر چیزی پیشرفت میکرد. در دنیای پروپاگاندا کستم، در دنیای فیلم هم اینا شاید امروز قد هالیوود مقابله میکرد، قد ایندیا مقابله میکرد، قد بالیوود کست اینا مقابله میکرد. مو زبان فارسیش ریچ میشد، مذهبش یش کست پیلام شد، ایدئولوژیش کست پیلام شد. منی مردم که از برو میمد برای کار تو کی اونار میدادی. دیامو مهاجرایی که تو در اونجا مدت جایز نه که مزدوری میکردی، یا اونار کست اونا صحیح پروفشنال تعلیم میداد. امروز کست مهاجر در جایزی که بار جرم کنه، مهاجرا خو برای تو کلان اسید جرم شد. نه صرف آزرہ زو فایده بال میکرد، خودون ایرانی هم کست برایش میکرد. خب به هر حال اون ملک از اونا میدنه، اونا کست شاید از مو که بهتر مفهمه، بهتر چیزانه ما دزو کار نداریم. ما صرف دینوانی کامنتری کسته که یعنی وقتی که یک قوم کسته گو چیز که پیدا مونه اور کسته تو باید بفهمی، یعنی د پیش از تو که کپیتل مایه، د پیش از تو که پیسه مایه، تو باید بفهمی که پیسه تو صحیح کجا خرج کنی. اما که مثل اسپین ورید که یک دفعه د پیش کلان معادنی نقره که د گرشی مات، اگر اونا کست صحیح استفاده میکرد، اونا کست صحیح بلی صنعت سازی خو میکرد، صنعت کست موتر اندستریالایزیشنی که مقدمو اندستریالایزیشنی که دمنی
برطانیه شدت در مابین چیزا شدت در مابین فرانس شدت خالی برطانیه خود بنیاد نمزو اندستریالایزیشن خو از بعد تنیست که کټه امپایر کنه دیگه دنیا را بلش کسته قبضه کنه خو لیکن فرانس کسته چیز اسپین کسته ور صحیح کسته استفاده نتنیست اما در کسته ایرانیا کسته اگر پیسې تیل کسته اینا صحیح استفاده مکد امروز اینا کسته واقعا کټک کسته قدرت کسته جورم کلان قدرت ریجنال پاور کسته بر چیزا کسته جورم شد خالش مو کسته مثالا شوش کدن ژاپن وش کدن سنگاپور کسته وش منن کوریا کسته شما وش منن چین کسته وش منن که مثلا کسته نو قز معادن زیرزمینی ندارن نو قز وسایل چیزا کسته ندارن لیکن چیکار کردن که بله مردم کسته بله اندستریز کسته بله چیزی کسته پیسه کسته صحیح جای کسته استعمال کردن کپیتال کسته که صحیح استعمال کردن و مانیفکچرینگ بیس کسته که جور کردن بزونا کسته چیکار میشه اونا کسته امروز پورا طاقت جوړ شده مثال چین کسته روی وز موست یک زمان ژاپن کسته قدرت کسته بنش جوړ شده خب از این مو چیز نتیجه میگیری از این مو نتیجه میگیری که اصل دولتی یک قوم کسته بله زینیه که اونا بله زو سرزمین کشیشته زیری از او سرزمین چیز است یعنی تو بله سرزمین کشتی اگر از او سرزمین یک دفعه تیل برو بدر میشه یک دفعه گیس برو میشه یا معدنی نقره برو بدر میشه یا طلا برو بدر میشه یا از اون چی کسته الماس برو بدر میشه یا زمرد کسته برو بدر میشه اگر تو کسته اور صحیح استعمال نکدی برای مردم کسته یا او کسته نتیجه خانه جنگی میشه مثل که در افریقای ملک است هر جایی که طلا برو بدرشته اون چی کسته خانه جنگی است هر جایی که تیل برو بدرشته کسته اون خانه جنگی است یا که در کسی کسته ملکای رنگ ایران وری کسته که مردمایش چیکار نه کی مردمایش کسته بخشش باشه ما باید نگم لیکن مو مجبور کسته مثالای فرهنگیش میگینه که مثلا کسته وقتی که یک ملک کسته پیسه فری که دبرش مات او کسته چطور مردمش خراب من خاتینوش کسته تمام روز کسته سرجری نه از تمام زیاد پلاستیک سرجری دمن ایران است خو فرست کلاس قدرت شیر نیچرال خوشنمایی داده دیگه فرست کلاس اسکین در فرست کلاس بینی و چی موی هر چیز کسته درن قد قامت درن لیکن باوجود اونجا خاتینوش پرهش بینیش کسته پټیه خو تمام جای شما شنیدین دیگه از بس که پلاستیک سرجری دمن ایران کسته چیزشته چرکی پیسه که زیاد بود پیسه کسته طرف چیز رفته که یار مامی شکل که پروردگار مرد ده مامیر کسته خوش نیم ما کسته باید بدلی کنه و مرتکوش کسته کورایشین قص کټ کټ جوده چرا که اونا کستانو چلو کباب زدری خب بس تو کنه نی مثلا کسته بد فرهنگی کسته نشان بده نمی خو مثلا نشانی از است که مثلا تو پیسه کسته صحیح استعمال نشته خو یی تعلق شی قد آزرہ کسته چیز داره تعلق قد آزرہ ای است که وقتی متر گفتم وقتی که امریکا ماد وقتی که دیگه اینترنشنال کمیونیتی منی افغانستان ماد از اونش کسته دلار و یورو کسته که سرازیر شد دیگه اونجی کسته یک کلچر یک فرهنگ شروع شد که خو یار منیزی دلار یه چیزر کسته موش دور شیرخ بگیری باز اونجی چیکار شد که طبقه خواننده آزرہ طبقه هوشیاری آزرہ طبقه روشن فکری آزرہ طبقه چیزی از نکسته اونا کسته سپشت دو چیز ڈبل کرد شما شاید شنده بودن کلو شدید بحث بود یال ما منیز اون میخواستم شامل شدم شرکت اگر مو شامل میشدم منیز دیسکشن شاید اون اولیز مو خنده میکرد گفت یار شما چیز مو فهمین اصل روشن فکر خو مو کسته زبانی فارسی یاد داره فرهنگ چند هزار ساله فارسی کسته مو میراثدار شسته من نمیخوام گوار بگم شاید گوا برای دوستا کسته تلخ باشه لیکن ما منیز دیسکشن از خاطر زو شامل نمیشدم گفتم بیل اینا سر خورده کسته خبرم شه چرکی تو قدرنا کی بیس کدن نه کج بیسی مور فلسفه بیرو ازی بیرو زو کسته دغول بیرو الان کی منم گم فلسفه بد است اما کسته زبان بد است شاعری خوبه فلسفه خوبه فرهنگ خوبه آرت خوبه مذهب خوب است شرط است که تو تقدور قصد داشته باشی قصد مضبوط باشی که تو بتونی از نه تحفظ بتونی اونار محفوظ وقتی که تو تحفظ زور نداشت تای پای کی بدنه دیگه که مات زبان تم تای پای میشه فرهنگ تم زبان میشه آرت تم تای زبان میشه مذهب تم تای زبان میشه اخلاقات تم تای زبان میشه یعنی مین دیسکشن از موکست است خب اونجا چیکار شد که یک رجحان جوړ شد برای پروژه بگیری دیگه حال پوره مردم کسته کلان روشن فکره ازره خواننده ازره جوانه ازره تمامی چیز بده که مو پروژه بگیری از پشت فالتو چیزا کسته دبل کنو مو کسته برای حقوق قضی برای زو کسته مو کسته یک پروژه بگیری باز او کسته برای مو کسته بسیار کلان سورسی پریشانی بود از خاطر زی که گفتم یار اگر نوجوانی ازره کسته پوره نه طرف ازی است که یار مشتور مغربیار غربیار کسته مشتور راضی کنی مو کسته چطور گودن پروژه بگیری مو کسته گودن کسته یک پروژه بگیری که گو چیز کنی که مثلا کسته جیبایز مو کسته یک چند دلار کنه خب او چیز است
که رجحان است رو از طرف اصل دولت یک قوم که است. اصل دولت یک قوم که از ما یک مثال دادم اونا که است مانیفکچرینگ است. یه است که تو چیز پرودوس کنی و چقدر تو دایورسیفای کنی، چقدر تو مختلف انواع و اقسام چیز جون. اصل دولت وقتی که رجحان قوم طرف یک چیز موره نه، طرف یک سورس او بهترین چیزم که باشه او که است چیکار نکی یک قوم رو که است بنیادایش که است کوکلن، یک قوم رو که است بنیادایش که است خالی از دور از بروش جلو بلو است، چلق بلق است، چمک چلو است، از بروش شاید خوب معلوم شنه. تو شاید او زمان تو مردمار که بگه یار شما چیز استین مرتوق یعنی مخانه از مرتوق، گاڑی از مرتوق و لایف استایل از مرتوق کن مترقی کده دیگه از بروخ ترقی معلوم شه، کنوینسینگ است برای مردم که است. لیکن او که است تو خبر است که یار تو که از پشت پروژه موری یک روز خی آدم رفت، یک روز خوی آدم هم که یار مور کافی پروژه ده دیگه بس اینال شما بله پای خود خستادش نی. یک زمان تو نی خو تمام زندگی از مو تمام چیز مو وابسته ده پروژه بوده. هرچ قصد طبقه خواننده است تو بوده، هرچ قصد طبقه صلاحیت داشتن، اهل فکر بودن، اهل اوج که از روح شگو کار بودن، نه تمام زندگی مشغول ده پروژه بوده. وقتی که پروژه خشک شد، وقتی که و آدمایی که تو پروژه میده دونا که رفت شمور خالی کرد، ال شما ایرانی نه گو هنر دارین، نه گو اسکیل دارین، نه گو بنیاد مانیفکچرینگ کردین، یا گو چیزی ماندگار نیه که اگر وابسته تو ده گو یک خارجی طاقت است، یا تو خارجی طاقت که رفت تو زیروی. خب ایمی چیزی که است امروز شما منی معاشره آزرہ وش کردین دیگه. ایسونیست که امریکا برو بدر شد آزرہ قد کن خطا برید، هیچ چیز نداشت، منی از درجات هیچ چیز جور نشد، هیچ چیز بنیادش که است. مردمات آنوز غریبه، تاونو چیز است. شما دشت برچی روش کردین دیگه. مردم که است بالتیای آوش که است دستایش ازیل با دوله با که است لاین است برای آو که است. خود از خاطر چیز است، از خاطر ازی که تمام اشروی مردم که طرفی پروژه بگیر بود، طبقه خواننده‌اش که است. و یالی من مابین کویته هم که است، من افغانستان هم که است، من چیزا که است مردم که از برو پیسری مونه، اونایی که از برو که پیسری اینا، من کویته خاص طور پر ما مثالش که است میدم. مردم چیکار نکی یک سورس پیسه خو ما ای باید بلیسینگ باشه، ای مطلب رحمت باشه. شرطیه که تو ای پیسه را تو باید صحیح جای خرج کنی. که اگر یار از بیرو آمد نوجوانای از مو کسته، نو نسل از مو، ینگ چیزی از مو، خوب اگر یار یک زمان کسته بابی از مو کسته ریڈی والا بود، کان کولا والا بود، دکاندار بود، رکشا والا بود، یک ریزه سرکاری ملازم بود، مثلا کسته یک لاری والا بود. خو او زمان که است مو بابی مو افورد نمیتونست دیگه مور اسکولای سرکاری یا مثلا گو ریزه پیزه تیوشن میخوان، یا لکی مطلب از بیرو درو بریز مو دلار مایه یا فرم سال یورو مایه یا فرم سال گو پیسه دیگه که مایه آل خب پیسه چیز است. آل مو که است باید بهترین تعلیم رو که است مو حاصل کنی، آل مو که است بهترین تکنیکل چیزار که است مو استعمال کنی، یا که فرم سال امی اسکولای که مو داری امی اسکولای خور که است مو اپگرید کنی. پیسه که مات خو بچه از ما که است دنزی سکول میخوانه، بچه از ما که است دنزی سکول یی سکول که است زرد چیز داره، مو چیز منی زی که است چیزا کنی که کوالیتی ایژوکیشن که است بال بوره. خب اینا که است زردی صحیح لیب داره، تیچرایش که است زردی ترینینگ داره، صحیح کامپیوترها که است زرد داره، صحیح تیچرها که است چیزا صحیح متریال که است زرد داره، صحیح ورکشاپا که است زرد داره، آدمای دیگر که است مو بایری دغول که است مو چیز زرد داره. چطور مو میتونه که ایژوکیشنی بچای خور که است لیولش که است اپ کنی. و امی بچه خو باز منینی امزی تعلیمی اداره که برو بدم شم نخ سره روزگار داره، برای روزگار مثلا مو چی کار میتونی کنی زرد از نام کست مو می بچار چطور کست چیزا کنی. خب مو چطور تایپی بیزنس ها چطور چیزا میتونی که دمنی ریزت جایز مو که مریاباد بروری است دمنی امزیش نه و بچایز مو کست فول اعلی خوب پیینگ والا جاب، خوب صحیح اسکیلز والا، خوب صحیح چیزا باشه که مو امی پیسه کس برو مای و سید منی باشه. سید منی مد که از دیل مزو کست که ور مو اندختی و جنریت کنه خود یک سورس ویلت جورشنه، سورسی انکم از منی خود مریاباد از منی خود بروری جورشنه، لوکل سورسی انکم، لوکل سورس چیزا جورشنه که همیشه می ترستنه که اگر تو یار ایدیا داشتی، تو خیال داشتی، تو هنر داشتی، د پیش تو که سرمایه ما تو سرمایه کسته اگر پیش است 100 روپیه آمد دیگه سال 100 روپیه است و 1000 روپیه دیگه تور خور کټمونی دیگه سال کسته یک 10 سال بعد ورته 1 لک روپیه جوړ کړي. خو چیکار کړي که تو سرمایه تو کلان نی ایتر بس مو چیکار کړي مو کسته تو مو درو کسته اپوزیت مشه پیسه کس بیرو مات مو کسته قیمتای زمینه کسته فول بال موره
خو یا یک چیز است که از اختیار ما بروه نه فرض انفلیشن در پوری پاکستان کسته شده سامان کنسترکشن کسته گران شده سامان مزدور کسته گران شده سامان چیز او خو صحیح است لیکن شما اوش منن کی مطلب پالوی آزرہ کی د دیگه علاقه است شما منی علاقه بلوچا بر منی علاقه افغانا بر امی اولیار که شما میج دارن اونچ کسته مو تو قیمتا از نه نسبت از بسیار بسیار زیاد ارزان است اونجا ما ارسسی جوړ شده اونجا کسته زمینای کټ کټ مونچ کسته ریزه خانار کسته گرفته فول قیمتاش کسته بال بردی خو قیمتا کسته نیچرال نیه دیگه یک سیش صحیح است که مطلب انفلیشن گرانی است لیکن یک کلانی سی دیگه کسته مو خودون مو کسته اور کسته قیمتار کسته بال بردی خو چیکار کده که پیسار کسته مو اونجی بردی خو یک لا چیکار نی مو درو غریب مونی دیگه مطلب غریب طبقه مو غریب تر میشه چه قوت خرید از یک طرف گرانی زیاد میشه اینکم از ناکسته کم است از یک طرف مو خودون مو کسته گرانی سامانار کسته چیزانی بزو کسته طبقه غریب مو غریب میشه دیگه طبقه امیر مو خو پیسه از یک حد دیگه از بیرو مای یک جنریشن تر پیسه رکن دیگه جنریشن خونان خودون چی آبادیش کټم شه بس پیسه یک ټیم خو کټ میشه بس پیسه کټ شد خو بزی لایف استایل که تو جور کدی خو تو مینټین کدو میخه بس اگر تو لوکلی تو انکم نداشتی جنریت نکدی و تو یک لایف استایل هیوی داره یک لایف استایل گران داره بس تو لایف استایل مینټین نتن یا فسورس انکم تو خشک شد این لایف استایل که تو داره تو مینټین نتنستی لایف استایل خو گران شده اکسپنسیو شده حال خو زمانه ایکو بابی از مو کی بود فول قد کم سورسی پیسه کسته 9 نفر 10 نفر 11 نفر و حالا خانوار کسته چیزام کده از اینکم یک آدم کسته یا خو سایزای فامیلی هم کسته ریزه شده لیکن لایف استایل خو گران شده اکسپنسیو شده تایپای خوراکا کی رواج شده میمانیا شده کلچرال والا ایونت کی مودرو موشه کی سالگرہ موشه کی عقیقه موشه کی معلوم نه انیورسری موشه کی شنوخوریا و آرسیا کسته که مو اکسپنسیو منی خدا دور کنه فاتیار کسته مو کسته هر چیز که اکسپنسیو کدی و معلوم نیه دیگه ازار نو کلچر و رواجای دیگه که مو که مطلب لایف استایل که قد اکسپنسیو کدی آی سورس اینکمی لوکل ما از بیرو نمیگم از بیرو که ما آی اون مو کسته برای ازیمونی که بزنس جور کنی کاروبار جور کنی یگو مینوفکچرینگ کسته دو قول بیری تعلیمای بهتر یا یک زمان بچه است که مگر ما افورد نمیتونستم ما مدیکال ما خود ما مدیکال شوق داشتم افورد نمیتونستم بابیم دزواست نبود که من گو مدیکال اسکول رای کرد لیکن یا اگر از بیرو پیسه رای تو بچه ټیلنت داره خود تو پرایوت مدیکال اسکول خود تو رای میتونی پرایوت انجینیرینگ والا کس اسکول رای میتونی بهترین جای کس تو رای میتونی برای بچه آیا مو کس صحیح استعمال منی اینمی کس مین آرگومنت از ماست کی اصل دولتی یک قوم اینی است که او کس بله چی تایپ سرزمین شیشته یک سرزمینی تو شیشته که مثلا کسته تایزو تیل داره و گیس داره و نقره داره و زمرد داره و کاپر داره و یا آیرن داره یا فر مثال تو کسته یک سورس اینکم از برو مثل ریمیتنس ولی که مدر زو علامه یا گوتم کسته امریکا وری ملک مای ده ولی ملک شو پروژه شمور میده دیگه وقتی که یک سورس پیسه که مایا اگر یک قوم او پیسه را صحیح استعمال کرد او قوم کسته چیکار میشه که طاقت چی زیاد میشه هر کس که او پیسه را زیاد کد رفت هر قومی که او پیسه را گرفت بله لایف استایل خرج کرد لایف استایل خو اکسپنسیو کرد به جای آمدنی خو گرانی آورد انفلیشن آورد فضول خرچی شروع کرد رنگی ایرانی اور بینی خو خاطرش د جان بینی روی خو کسته چنگاو شد که یار مو کسته بینی مو انتر باشه چیمای مو کسته انتر باشه کومای مو انتر باشه مویای مو انتر باشه و مرتکوش کسته خوردو کورایش یعنی قزینی قزم کورایش کسته کټکدو کسته شروع منه انواع و اقسام خوراکات کسته خالی که دسترخانای رنگین کی کیت باز او قوم کسته تبایش ماه او قوم باوجود ریسورسز باوجود وسایل باوجود زیشته یک روز تباه میشه یک روز کسته غریب میشه و دیگه قوم کسته بلش ماه پس نتیجه از مو چیز است که اصل دولت یک قوم چیز است و بعض دوستا کسته بلیز ما اعتراض نکیار تو چرک کس کلو گبی اقتصاد میزنی چرک ما از خاطر زمینم که اقتصاد میتونه یک قوم رو رست کنه بله پایش استاده کنه یا که میتونه تور کسته تباه کنه تای پای مردم کنه طاقت باوجودی که تو طاقت داری دوستا کسته ما نمیخوایم ویدیو کسته دردراز شنه و شما رو دردسر بیدم اگر شما دیسگری منین قد آرگومنت از ما خوش ممایه که آرگومنت از شما کسته بشنو یا فر مثال شما گو بهتر ایدیا دارین ما خوشحال میشم که ما بشنوم ایدیا شما رو کسته یا اگر شما سوال دارین یا کسته فر مثال یگو ایدیا بهتر کسته دارین دزما کسته بیرسن ما خوشحال میشم البته ما کسته دوباره تکرار منم اگر مو اینچ کسته بخوایی
فلسفیانه والا بحثا کنی، عقاید والا کست بحثا کنی، یا مطلب درباره ذات از یا ذاتی والا چیزا کنی. اونا شاید ام تایم زایم شه منو قزما تایم دارم ام تایم یک گلو قومای دیگه مو کست زایم شه. ام زه خاطر ما خود از او چیزا کست انگیج نمونم، از او لیاز چیزا کست ما معذرت میخوام، یعنی ما اینچ کست د کامپیتیشن نیم. او تر یک بلوک شمو کست چینلا پیدا نیم که مردما کست مذاهب والا عقاید والا کست بحثا منه شمو کست میتنه اونار کست توخ کنین، یا بلوک مردما است که فلسفیانه والا مباحث منن، سیاسی والا مباحث منن، شمو گر مطلب شوقی بحث و تکرار و از او چیزا دارن. اونو چینلان کست اینترنت پر است از والا چینلا کست. ای ما مقصد از ما اینجاست که قوما کست از این یکو چیز کست یاد بگیرم. مقصد از من نیست که ما بگم یار ما یاد دارم ما کست شما یاد میدم، نه، بلکه مقصد از من است که ما شما را بگم یار شما سوچ کنین، شما کست فکر کنین. چرکی قوم کلو نداره واقعا کست راست گپ بگی که پیش چیم از مخ چیزا کست معلوم نمیشه. یا قومی که مطلب دربارهش کست سوچ کنه، اهل فکر شی. ما نمیگم اهل فکر ندارن، اهل چیز ندارن، اهل فکر شی، اهل چیزیش کست آزرہ پریارتیز شینی است، دیگه اقوام است، دیگه چیز است. یعنی اونا کست چیکارشته که د آلوده د فلسفه شدن، آلوده د عقاید شدن. خودون خور کست منی زو چیزا کست درگیر نن که این قوم رو کست برای بهبود چینی است. انجوی مونی تو بشنو بهسار انجوی نه، ادبیاتی ولا فلسفیانه ولا سیاسی ولا انجوی نه دیگه. زو خاطر خود د تندور ولا بوری د تندور کی تو بور تندور ولا سیاسی بیسانه، ټیکسی والا هم کست بیسنه، رکشا والا هم کستمونه دیگه. فر مثال تو د هوټل کې بوري مردما کستم چیزا چرکی چیزا انجوی دیگه، چیزا گاسپینگ است. بس ما نمیخوایم که مام کست ایسی اونم زو ترند شم، کوشش منم مینتین اونم دیگه. ایگو اگر گوتم پایم سلیپ کت گفته نمیتنه. خب دوستار تایم شما دیگه زای نمونم. خیال خوب بیلین، روز تیم توغنین روز شم خوش، شاو تیم توغنین شاو شم خوش. یک جان تشکر.